یوزر اینترفیس یا به اختصار UI یک رابطه گرافیکی هست که بین ما و انجین نرم افزاره. این تصویری که ما داریم می‌بینیم تحت عنوان نرم افزار کلو 3D در واقع یه رابطه گرافیکی هست که به ما نشون میده اون دستوری که صادر میشه چطور پردازش میشه. در واقع اون دستور چه نتیجه‌ای داره. فقط میاد اون دستور رو از شما میگیره و نتیجه رو به شما نشون میده. بذارید ساده‌تر توضیح بدم. میرید رستوران، گارسون میاد، بهش سفارش رو میدید. گارسون سفارش رو از شما میگیره، میبره آشپزخونه، میده به آشپز. آشپز اون سفارش رو انجام میده، اون غذا رو درست میکنه، دوباره میده به همون گارسون. گارسون هم نتیجه رو میذاره روی میزتون. در واقع شما فقط دارید گارسون رو میبینید. این گارسون سفارش از شما میگیره، نتیجه رو هم به شما نشون میده. کارو آشپزه انجام میده. شما فقط نتیجه رو میبینید. شما سفارش رو میدید، نتیجه رو میبینید و فقط سر کارتون با گارسونه. حالا این گارسون میتونه یه نرم افزار کامپیوتری باشه، میتونه اپلیکیشن موبایل باشه، میتونه یه سایت اینترنتی هم باشه. شما فرض کنید که از یه سایت اینترنتی یه محصولی رو میخرید و نتیجه اون محصول و نتیجه اون خرید رو جلوی درب خونتون تحویل میگیرید. چه اتفاقی افتاده؟ سایت اینترنتی اومده اطلاعات شما رو گرفته و داده به فروشنده. گفته خانم فلانی، این اسمشه، این آدرس خونشه، این کد پستیشه، اینم شماره موبایلشه. این محصول رو خریده. پولش رو هم واریز کرده. یعنی این اطلاعات رو میگیره، میده به فروشنده. شما که فروشنده رو نمیبینید، اما فروشنده این اطلاعات رو میگیره اون محصول رو از انباری میاره، بسته‌بندی میکنه و کالا رو ارسال میکنه. شما نتیجه رو جلوی درب خونتون تحویل میگیرید. شما فقط سایت رو دیدید، فروشنده رو که ندیدید. این مراحل رو که ندیدید. شما توی سایت خرید رو انجام دادید، توی سایت دستور رو صادر کردید، نتیجه رو جلوی درب خونتون تحویل گرفتید. شما کننده کارو که نمیبینید، انجین نرم افزار رو نمیبینید، فروشنده محصول رو نمیبینید. شما فقط اون رابط گرافیکی رو میبینید که اون رابط گرافیکی یه نرم افزاره، یه اپلیکیشن موبایله، یه سایت اینترنتیه. نکته که اینجا وجود داره اینه که رابطهای گرافیکی توی نرم افزارهای مختلف میتونن شباهت‌ها و تفاوت‌هایی رو با هم داشته باشن. رابط گرافیکی نرم افزار کلو 3D رو، این یوزر اینترفیس رو ما اومدیم به 8 تا قسمت تقسیم کردیم. کاری که می‌خوایم انجام بدیم اینه: میایم این بخش‌ها رو متمایز با بخش‌های دیگه، یعنی فقط همون یه بخش رو میایم راجبش صحبت می‌کنیم الان که متوجه بشیم دقیقاً توی این بخش داره چه اتفاقی میفته، این بخش وظیفش چیه. بعد حالا ارتباط این بخش‌ها رو جلوتر توی کار با نرم افزار می‌بینیم که چطور این بخش‌ها با هم دیگه ارتباط می‌گیرن و می‌تونیم ازشون استفاده کنیم. بریم سراغ بررسی اولین بخش از یوزر اینترفیس این نرم افزار. منیو بار. منیو بار نرم افزار کلو 3D مثل همه نرم افزارهای دنیا با منوی فایل شروع میشه. در ادامه داریم منوی ادیت، 3D گارمنت، 2D پترن، سوینگ، متریال، ادیتور، اواتار، رندر، دیسپلی، پریفرنسز، ستینگ و هلپ. این منوها بچه‌ها منیو بار نرم افزار کلو 3D رو میسازه که توی هر کدوم از این منوها گزینه‌ها و ابزارهایی وجود داره که انجین نرم افزار میتونه اونها رو بخونه و پردازش کنه. در واقع منیو بار مجموع تمام ابزارها و دستوراتی هست که انجین نرم افزار میتونه اونها رو بخونه و پردازش کنه. پس تمام این ابزارهایی که اینجا میبینیم، تمام این گزینه‌ها همگی نشأت گرفته از همین منیو باره. همگی اینها یک میانبر هستن، یک شورتکات هستن به گزینه‌هایی که توی این منیو بار وجود داره. این منیو بار بچه همون منوی رستورانه. کاری که یا اون غذایی که این آشپز میتونه درست کنه، همه اون غذاها توی این منیو باره که میتونید اون رو انتخاب کنید. که طراح یو ایکس این نرم افزار برای راحتی کار ما، برای اینکه مجبور نباشیم تون این منیو بار رو باز کنیم، دستورات از اینجا انتخاب کنیم، برای راحتی کار ما، برای اینکه سریعتر و بهتر با این نرم افزار کار کنیم،
این گزینه‌ها و دستورات رو گذاشته جلوی چشممون، کنار دستمون، بتونیم راحت‌تر و سریع‌تر با این نرم افزار کار کنیم، تجربه کاری راحت‌تری رو داشته باشیم. ما 2 تا طراح داریم بچه‌ها به اسم UI دیزاینر، یعنی User Interface دیزاینر، و UX دیزاینر، User Experience دیزاینر. این 2 تا چه فرقی با هم دیگه دارن؟ UX دیزاینر کسی هستش که میاد اون دستوراتی که انجین نرم افزار میتونه انجام بده، اون غذاهایی که آشپز میتونه انجام بده رو میاد با بررسی‌هایی که انجام میده، با تحقیق، با آزمون خطایی که انجام میده به یه نتیجه میرسه. میگه کسی که میخواد با این نرم افزار کار کنه بهتر این دستورات، این ابزارها، این گزینه‌ها اینجاها باشن. یعنی این ابزارها حتما اینجا باشه، این بخش حتما اینجا باشه، گزینه‌ها به این شکل اینجا چیده شده باشن، برای اینکه کسی که میخواد با این نرم افزار کار کنه راحت‌تر کار کنه، سریع‌تر کار کنه، تجربه خوبی بشه برای کسی که میخواد با این نرم افزار کار کنه. یعنی ساختمونی که میخواد ساخته بشه رو UX دیزاینر میاد میگه که دستشویی اونجا باشه، آشپزخونه اونجا باشه، حموم اینجا باشه، تراس اینجا باشه، برای اینکه کسی که میخواد توی این ساختمون زندگی کنه راحت‌تر زندگی کنه، دسترسی راحت‌تری داشته باشه، تجربه زندگی خوبی رو داشته باشه. این کاریه که UX انجام میده، UX دیزاینر انجام میده. UI دیزاینر چیکار میکنه؟ میاد طبق نقشه که UX دیزاینر چیده میاد ظاهر رو میسازه. میگه دستشویی اونجا باشه، آشپزخونه اینجا باشه، اوکی. جاهاشو UX دیزاینر در واقع تعیین میکنه. UI دیزاینر میاد خوشگلش میکنه، قشنگش میکنه، کاغذیواری میزنه، پارکت میکنه، رنگ میزنه، میاد ظاهر اون قسمت رو درستش میکنه. در واقع جاشو UX دیزاینر تعیین میکنه، خوشگل کردنش رو UI دیزاینر انجام میده. پس UX دیزاینر اومده این گزینه ها رو طبق تجربهش، طبق اون بررسی‌هایی که انجام داده به این نتیجه رسیده که این بخش این قسمت باشه، این گزینه ها، ابزارها به این شکل چیده باشن اینجا. بعد UI دیزاینر اومده بهشون آیکون داده، بهشون رنگ داده، بهشون ظاهر داده، برای اینکه ظاهر این نرم افزار، ظاهر این ابزارها قشنگ‌تر دیده بشه. این کاری هستش که UI دیزاینر و UX دیزاینر انجام میدن. بچه‌ها من این توضیحاتی که میدم، حالا هر لغتی که من استفاده کنم سعی میکنم اون لغت رو هم توضیح بدم که حالا بعداً یه جایی به گوشتون خورد بدون که دقیقاً UX دیزاینر چیکار میکنه، UI دیزاینر چیکار میکنه، باعث میشه اطلاعات پایتون بره بالاتر. سمت چپ منیو بار بچه‌ها ما یه آیکونی رو میبینیم که مربوط میشه به نرم افزار کرو 3D. جای این آیکون بچه‌ها همیشه اینجاست، اما ظاهرش توی نسخه های مختلف فرق میکنه. این ظاهری که اینجا میبینید مربوط میشه به ورژن شماره 7 این نرم افزار. توی هر ورژن ظاهرش حالا عوض میشه. توی ورژن شماره 4ش یه شکل بود، توی 5ش یه شکل بود، توی نسخه شماره 6 یه شکل بود، اما جاش بچه‌ها همیشه همینجاست. ورژن نرم افزار رو بچه‌ها این پایین میتونید ببینید. ورژنی که دوره اصول مبانی رو باهاش ضبط کردیم بچه‌ها ورژن 7/3. حالا دوره پیشرفته رو با ورژن 2024 آموزش میدیم. حالا همین. سمت راست منیو بار بچه‌ها ما یه اسمی رو میبینیم. این اسم بچه‌ها همون یوزرنیمی هست که موقع اجرای نرم افزار برای اولین بار اون یوزرنیم پسورد رو وارد میکنید. اون یوزرنیم بچه‌ها میاد اینجا براتون نمایش داده میشه. سمت راست این یوزرنیم بچه‌ها ما 2 تا آیکون میبینیم که مربوط میشه به سایت کلوست که بخش دوم یوزر اینترفیس نرم افزار رو شامل میشه. یه سایتی وجود داره به اسم کلوست که برای خود نرم افزار کرو 3D در واقع سایت فروشگاهی نرم افزار کرو 3D که میتونیم داخلش خرید فروش انجام بدیم. حالا محصولات چی هستن که بتونیم اونا رو بخریم یا بذاریم برای فروش.
هر چیزی که توی نرم افزار کلوتریدی بشه ازش استفاده کرد. حالا اون چیز میتونه یک دکمه باشه، میتونه زیپ باشه، میتونه خط دوخت باشه، میتونه لباس باشه، میتونه مانکن باشه، میتونه کفش باشه، کتونی باشه، عینک باشه، میتونه انگشتر باشه، ساعت باشه، میتونه هر چیزی باشه که بتونیم ازش توی نرم افزار استفاده کنیم. میشه یه محصول. حالا میتونیم اونها رو بخریم یا بفروشیم. بچه‌ها هر چیزی که بشه ازش توی نرم افزار کلوتریدی استفاده کرد اسمش میشه asset، دارایی، یک ارزشی داره که میتونیم اونها رو بخریم یا بفروشیم. فرض کنید که توی یه نرم افزار دیگه یه عینک دودی ساختید، یه کتونی ساختید یا موی کاراکتر رو توی یه نرم افزار دیگه ساختید. اونو باید وارد نرم افزار کلوتریدی کنید، اونو ریجسترش کنید توی همین نرم افزار کلوتریدی با استفاده از این گزینه‌ای که اینجا وجود داره. اونو ریجسترش میکنید، بهش ماهیت میدید، بعد اونو آپلود میکنید توی پروفایل خودتون توی سایت کلوست و اونو میذارید برای فروش و درآمد دلاری خودتون رو شروع میکنید. بچه‌ها اطلاعات بیشتر، توضیحات بیشتر مربوط به سایت کلوست بمونه برای فصل مربوط به خودش که میایم دقیقاً دیگه مسئله رو بازش میکنیم، وارد سایتش میشیم، پروفایل درست میکنیم، اولین محصولمون رو میذاریم برای فروش و حالا بقیه توضیحاتی که وجود داره. الان بچه‌ها ما فقط داریم بخش‌های مختلف نرم افزار رو میشناسیم. ببینیم آقا چه بخش‌هایی وجود داره. اون رو اول یاد میگیریم. بعد حالا برای توضیحات تکمیلی میریم توی فصل مربوط به خودش دیگه اون مسئله رو کامل بازش میکنیم. پس توضیحات بیشتر مربوط به سایت کلوست بمونه برای فصل مربوط به خودش. سمت راست آیکون کلوست بچه‌ها ما یه گزینه میبینیم که در واقع یه لیست اینجا. این گزینه‌ها یا این لیستی که اینجا وجود داره بچه‌ها لیست ورک اسپیس های نرم افزار کلوتریدیه که بخش سوم یوزر اینترفیس نرم افزار رو شامل میشه. روز اول کاری شماست و وارد محل کارتون میشید. اولین کاری که میکنید اینه که دور و براتون یه نگاه میندازید. ببینید چه قسمت‌هایی وجود داره، چه بخش‌هایی وجود داره، چه اتاق‌هایی وجود داره. توی هر اتاقی دقیقاً دارن چیکار میکنن، چه ابزارهایی وجود داره که در صورت نیاز برید وارد همون اتاق بشید. مثلا نگاه میکنید میبینید که اون انتها انباری پارچه است. اینجا رو نگاه میکنید اتاق استودیو عکاسیه. این ور رو نگاه میکنید میبینید اتاق الگوسازیه. اینجا نمونه دوزی انجام میگیره، اینجا الگوسازی میشه. این اتاق نگاه میکنید میبینید که اینجا برش خونه است. اینجا میان برش کاری انجام میدن برای تولید انبوه. توی هر کدوم از این اتاق‌ها بچه‌ها یه سری ابزار وجود داره که توی اتاق‌های دیگه وجود نداره. یعنی توی هر کدوم از این اتاق‌ها کارهای مخصوص به همون اتاق انجام میگیره که توی اتاق‌های دیگه نمیتونید اون کار رو انجام بدید. توی انباری پارچه که عکاسی نمیتونید بکنید. توی اتاق برشکاری دنبال دوربین عکاسی که نمیتونید بگردید چون وجود نداره. پس هر اتاقی ابزارهای مخصوص به خودش رو داره. توی هر اتاقی کار مخصوص به خودش انجام میگیره. به هر کدوم از این اتاقها بچه‌ها ما میگیم یک ورک اسپیس، یک فضای کاری، یک محیط کاری. اگه این صفحه رو بچه‌ها ما شرکت کلوتریدی در نظر بگیریم، اتاقهای کلوتریدی اینجاست. لیست ورک اسپیس ها بچه‌ها اینجا میتونید ببینید. الان این صفحه که بچه‌ها ما داریم میبینیم مربوط میشه به ورک اسپیس سیمولیشن. اینجا لیست اتاق‌ها رو میبینیم. این وسط فضای داخل اون اتاقه. یعنی این فضا رو میبینید این وسط اینجا داخل اتاق سیمولیشنه. اینجا الگو سازی میکنیم. میریم وارد اتاق انیمیشن میشیم. اینجا داخل اتاق انیمیشنه. اینجا داخل اتاق یووی ادیتوره. میبینید بچه‌ها؟ پس توی هر کدوم از این اتاقها یه سری ابزار وجود داره که مخصوص به همون اتاقه که توی اتاق دیگه وجود نداره. میبینید؟
به این شکل. توی دوره اصول مبانی بچه‌ها با ابزارهای مهم و اصلی ورک اسپیس سیمولیشن آشنا میشیم. یاد میگیریم چطور الگوسازی انجام بدیم. یعنی این فضای کاری ماه توی دوره اصول مبانی. ورک اسپیس انیمیشن مربوط میشه به دوره پیشرفته. ورک اسپیس پرینت لی‌اوت مربوط میشه به دوره کلوتیری در صنعت. این قسمت بخشی هستش که چیدمان الگو انجام میگیره. بخش امولیتور مربوط میشه به طراحی پارچه که توی فصل دوم انتهای فصل توی قسمت آخر راجع به این ورک اسپیس صحبت میکنیم، چطور پارچه هامون رو دیجیتالی میکنیم. ورک اسپیس ماژولار برای دوره پیشرفته است و ورک اسپیس یو ادیتور مربوط میشه به تکسچرینگ. این هم میره برای دوره پیشرفته. پس ورک اسپیس سیمولیشن و ورک اسپیس امولیتور توی همین دوره اصول مبانی راجبش صحبت میکنیم. ورک اسپیس انیمیشن و ماژولار و یو ادیتور برای دوره پیشرفته است و پرینت لی‌اوت برای دوره کلوتیری در صنعت. پایین ورک اسپیس پایین لیست ورک اسپیس ها بچه‌ها ما یه بخش رو می‌بینیم به اسم پراپرتی ادیتور. بخش چهارم از یوزر اینترفیس نرم افزار کلوتیری. روی هر چیزی که کلیک کنید توی نرم افزار کلوتیری اگه تنظیمات داشته باشه اون تنظیمات رو توی بخش پراپرتی ادیتور به شما نشون میده. روی مانکن کلیک میکنید، روی اواتار کلیک میکنید، میبینید که توی بخش پراپرتی ادیتور یه تنظیماتی به وجود میاد. یه تنظیمات رو به شما نشون میده. این تنظیمات مربوط میشه به این اواتار، به این مانکن، چون روی این مانکن کلیک کردید. اگه روی لباس کلیک کنید بچه‌ها نیا کنید این تنظیمات عوض میشه. میبینید؟ حالا شما چه توی بخش 2 بعدی، حالا چه توی بخش 3 بعدی روی لباس کلیک کنید تنظیماتش رو اینجا میتونید ببینید. روی پارچه کلیک میکنید تنظیماتش رو اینجا میتونید ببینید. ببینید روی هر کدومی کلیک میکنم تنظیمات اینجا عوض میشه. روی فضای خالی کلیک میکنم چون تنظیماتی وجود نداره این قسمت خالیه، هیچی اون نشون نمیده. روی این ابزارا کلیک میکنم هیچی اون نشون نمیده. اما روی پارچه کلیک میکنم تنظیماتشو نشون میده چون تنظیمات داره. روی دکمه کلیک میکنم بله تنظیمات داره. روی خط دوخت کلیک میکنم، روی دوخت تزیینی کوک کلیک میکنم، میبینم که تنظیمات داره. پس هر چیزی که انتخاب بشه اگه تنظیمات داشته باشه اون تنظیمات بچه‌ها این بخش به شما نشون میده. در واقع بخش پراپرتی ادیتور بخشی هستش که میاد به ما تنظیمات رو نشون میده و میتونید توی این بخش اون تنظیمات رو ویرایش کنید. میتونید پارامتر رو از اینجا تعیین کنید. بریم سراغ بخش پنجم از یوزر اینترفیس نرم افزار، آبجکت براوزر. بچه‌ها این قوری رو نگاه کنید. این یه مدل سه‌بعدیه که میتونم ظاهر این مدل سه‌بعدی رو با استفاده از این پارامترها تعیین کنم. این که چه جنسی داشته باشه، چه رنگی داشته باشه به واسطه این پارامترها بچه‌ها تعیین میشه. نگاه کنید این کار من چطور انجام میدم. الان این رنگش اینجا تعیین شده. من الان میام یه رنگ سبز بهش میدم یا یه رنگ آبی. میبینید من رنگ این قوری رو اینجا میتونم تعیین کنم. حالا بذاریم یه مقدار این رنگی باشه. یه پارامتر دیگه داریم بچه‌ها، میاد حس آهنی بودن ظاهر این قوری رو برای ما مشخص میکنه. میگه چقدر حس آهنی بودن بهت بده، چقدر حس فلز بهت بده. این پارامتر متالنسه. من هر چقدر این پارامتر رو بیشتر کنم ظاهر قوری رو بچه‌ها میبینید بیشتر این حس آهنی بودن رو به ما میده. اینو بذارم روی بیشترین حالت ممکنش. میبینید
حس آهنی بودن به ما میده. حالا من یه مقدار پارامتر رافنس رو کمترش کنم. این پارامتر بچه‌ها میاد بازتاب نور رو برای ما مشخص میکنه. من هر چقدر اینو بیشتر کنم، این ظاهر قوری که اینجا مشخص کردم که آقا این حس آهنی بودنش حد اکثر باشه. وقتی میام رافنس رو کمش میکنم، این انعکاس محیط روی مدل سه‌بعدی بچه‌ها بیشتر میشه، واضح‌تر میشه. یعنی یه حس استیل رو به ما میده، یه حس کروم رو به ما میده. می‌بینید بچه‌ها؟ البته این متریال، این ظاهرش یه مقدار اغراق شده است. یه مقدار کمترش میکنیم به این شکل. بذار من رنگش رو سفیدش کنم. می‌بینید بچه‌ها؟ الان فقط با استفاده از 2 تا پارامتر من این جنس رو ساختم. حالا یه مقدار از این حالت آهنی بودنش کم میکنیم. بذاریم کلا حالت پلاستیکی داشته باشه. با استفاده از پارامتر ترانسمیشن بچه حالت شیشه‌ای رو میخوام ایجاد کنم. میخوام حس شیشه رو به ما بده. این پارامتر بچه میاد میزان عبور نور از روی مدل سه‌بعدی رو برای ما مشخص میکنه. میگه چقدر نور بتونه از این مدل سه‌بعدیتون رد بشه. نمیاد بگه چقدر شیشه‌ای بشه. میاد عبور نور رو تعیین میکنه. نیا کنید بچه‌ها. این الان حد اکثر حالت ممکنشه. من رافنس رو دوباره میام کمش میکنم. این رافنس میبینید که هم روی متالنس تاثیرشو میذاره و هم روی ترانسمیشن. میبینید؟ الان یه حس شیشه رو به ما میده. یه خورده که صبر کنیم کاملا ظاهر شیشه رو برای ما اینجا شبیه سازی میکنه. میبینید بچه‌ها این قسمت رو؟ میتونیم حتی رنگ این شیشه رو عوض کنیم. میبینید بچه‌ها؟ این که رنگ شیشه رو از اینجا تعیین کنیم یا از اینجا تعیین کنیم فرق میکنه. البته اینجا حالت شیشه‌ای بودنشون زیاده. این رنگ بیس اینجا تعیین نمیشه. میبینید بچه‌ها؟ حسی که این رنگ بچه‌ها ایجاد میکنه با حسی که اینجا ایجاد میکنه بچه‌ها فرق میکنه. یعنی هر جایی که رنگ وجود داشته باشه شما اون رنگ رو انتخاب کنید حس کاملا متفاوتی رو به شما میده. برای این رنگ رو من انتخاب کنم. کمترش کنیم. این چطور با این پارامتر رو میتونیم ظاهر این قوی رو عوض کنیم؟ این بخشی که بچه‌ها پارامتر داخلش وجود داره که با استفاده از این تنظیمات، با استفاده از این پارامترها میتونیم ظاهر این قوی رو تغییر بدیم. این بخش بچه‌ها اسمش پراپرتی ادیتوره. همون بخشی که توی نرم افزار کلوتیری داشتیم. گفتیم بخش پراپرتی ادیتور بخشی هستش که تنظیمات رو به ما نشون میده. میتونیم تنظیمات رو از اون قسمت ویرایش کنیم. میتونیم تعیین کنیم که هر پارامتر چه مقدار باشه، چه اندازه‌ای باشه. الان همین قسمت که اینجا وجود داره که به وسیله این قسمت میتونیم ظاهر این قوی رو عوض کنیم. این قسمت اسمش پراپرتی ادیتوره. حالا یه زمانی هست ما کلی زمان گذاشتیم اومدیم یه جنس رو طراحی کردیم که خیلی خوب جلوه میکنه. یعنی زمان گذاشتیم اومدیم به عنوان مثال طلا رو اینجا جنسش رو ساختیم. بذارید من ببینم میتونم طلا رو بسازم. میایم اینجا متالنس خود این حالت نارنجی رو بیشتر کنیم. فکر کنید کلی زمان گذاشتید اومدید این جنس رو ساختید. بعد میگه چقدر شبیه طلا شده، چقدر این حس طلا رو به ما میده. بعد میخواید این تنظیمات شما یه جایی ذخیره کنید که بعداً بتونید ازش روی مدل‌های سه‌بعدیتون استفاده کنید. تا یه گردنبند حالا 2 ماه دیگه 3 ماه دیگه یه مدل سازی انجام میدید
دوست دارید گردنبندش رو جنس طلا بهش بدید. بعد این طلا رو شما مثلا 2-3 ماه پیش اون رو ساختید. شما باید بتونید این تنظیمات رو یه جا ذخیره کنید که بعداً هم بتونید اون رو فراخوانی کنید و روی مدل سه‌بعدیتون از اون استفاده کنید. الان شما روی این قوری این طلا رو ساختید. بعد یه مدت شما مدل سه‌بعدی رو عوض می‌کنید. مثلا لباس ساختید. می‌بینید که اون جنسی که قبلا ساختید رو میندازید روی یه مدل سه‌بعدی دیگه. میندازید روی این مدل. میندازید روی یه همچین مدلی. می‌بینید؟ شما میاد این تنظیمات رو ذخیره میکنید که هر جایی که نیازتون شد بندازید روی اون مدلی که طراحی کردید. حالا ما اینجا داریم راجع به قوری صحبت میکنیم. این تنظیمات رو من یه جا ذخیره کردم، یه قوری طراحی کردم، این تنظیمات رو روش اعمال میکنم. بچه‌ها به ذخیره این تنظیمات میگن پریست سازی. یعنی اگه بتونید این تنظیمات رو ذخیره کنید، به این عمل میگن پریست سازی. و به اون فایلی که ساخته شده میگیم پریست. اون پریست بچه‌ها اطلاعات زیادی نداره، فقط اون اطلاعاتی که مربوط به این بخش هستش داخلش وجود داره. یعنی اون فایل رو جای دیگه نمیتونید استفاده کنید، ناخواناسه، در واقع ناشناخته است برای بقیه جاهای نرم افزار. اون پریست فقط مخصوص به این بخشه، چون اومدید تنظیمات این بخش رو شما ذخیره کردید. پس به این عمل ذخیره تنظیمات میگیم پریست سازی و به اون فایلی که ذخیره شده میگیم پریست. حالا توی نرم افزار مایا ما این پریست رو ذخیره کردیم، یه اسمی هم گذاشتیم، یه جایی ذخیره شده. اون پریستی که ساخته شده بچه‌ها میره توی لیست کنار بقیه پریست‌ها. لیست پریست‌ها رو بچه‌ها اینجا میتونید ببینید. اگه من روش کلیک کنم یه لیستی برای ما باز میشه که همه اینها تنظیماتی هستن که از قبل ذخیره شدن. یعنی پریست، خود کلمه پریست معنای لغویش میشه از قبل ست شده، از قبل تنظیم شده. یعنی یه سری تنظیمات رو فقط اومدیم ما ذخیره کردیم. یه مدت مثلا زمان گذاشتید، 1 ساعت، 2 ساعت، 3 ساعت زمان گذاشتید، اومدید جنس عسل رو شما مثلا شبیه سازی کردید. مثلا من روی این کلیک میکنم، بذارید مثلا روی عسل کلیک کردم و ببینم که چقدر ظاهر عسل دقیق شبیه سازی شده. اون وقتی که گذاشتیم نتیجه داده. الان من این پریست عسل رو یه جا ذخیره میکنم که بعداً حالا این قوریه، بذارید من اینو بیارم. میبینید بچه‌ها الان ظاهر عسل رو قشنگ برای ما شبیه سازی کرده. یه مقدار وقت گذاشتم جنس خون رو در واقع شبیه سازی کردم. بذارید یه رفرش بدم اینو. یا یه جنسی داریم، یه پریستی داریم به اسم کار پینت متالیک. رنگ متالیک ماشینه برای ما اینجا در واقع شبیه سازی کرده. میبینید بچه‌ها این تنظیمات قبلا ذخیره کردن، یه اسمی روش گذاشتن، اومده توی این لیست قرار گرفته. الان گلد رو نگاه کنید بچه‌ها، ظاهر طلا رو گرفت. مخمل رو نگاه کنید بچه‌ها، ظاهر مخمل رو گرفت. اینجا میتونیم از این رنگشو میتونیم عوض کنیم. اینجا یه رنگ هم اینجا داریم، می‌بینید ظاهر مخمل رو گرفت. شما میتونید هر کدوم از این پریست ها رو روش کلیک کنید، انتخاب که شد، بذارید به عنوان مثال ما شیشه رو که خودمون ساختیم، شیشه رو پوست انسان روش کلیک میکنیم. من یه رفرش بدم اینو.
سبز رو بذار سفیدش کنیم، یه مقدار اینو قرمزش کنیم. یعنی این پریست ها که از قبل ذخیره شدن بچه ها میتونیم وارد تنظیماتش بشیم. همینا بودش که ذخیره شد دیگه. من روی هر کدوم اینو کلیک کنم اون تنظیمات مربوط میشه به همون پریست که اینجاست. پس پریست تنظیماتی هستش که از قبل ذخیره شده. شما اینا رو ذخیره کنید میشه یک پریست که شما هر چقدر مدل سه‌بعدیتون رو عوض کنید مهم نیستش. این متریال، این تنظیمات، این پریست روی اون اعمال میشه. چی شد؟ پریست یعنی از قبل ست شده. اگه بتونید این تنظیمات رو ذخیره کنید میگم پریست سازی. به اون فایلی که ذخیره شده میگیم پریست. حالا بریم داخل نرم افزار کلو3دی. بخش آبجکت براوزر رو بچه‌ها اگه اسمشو بذاریم پریست لیست یا پریست براوزر کاملا متوجه میشیم که دقیقاً داره توی این بخش چه اتفاقی میفته. ببینید بچه‌ها توی نرم افزار مایا همه پریست ها یه جا برای اونجا لیست شدن، مشخص شدن. یعنی از خون و فوم و شیشه و آهن و پوست و پارچه همگی اینها بچه‌ها یه جا برای ما لیست شدن، اومدن توی لیست پریست هامون. توی نرم افزار کلو3دی بچه‌ها اون پریست ها اینجا دسته‌بندی شدن. میگه اگه دارید روی پارچه ها کار میکنید، اگه اون تنظیمات رو ذخیره کنید میاد توی بخش پارچه ها که روی هر کدوم از اینها کلیک کنید. بچه‌ها اینا یه پریستن. این گرافیک یه پریسته، این دکمه یک پریسته، اینجا دکمه یه پریسته. روی هر کدوم از اینها کلیک کنید بچه‌ها دسترسی دارید به تنظیمات اون پریست. اینها از قبل ذخیره شدن بچه‌ها. یعنی این تنظیمات که توی بخش پراپرتی ادیتور به ما نشون میده، این تنظیمات ذخیره شده در قالب این پریست. الان اینو نگاه کنید بچه‌ها، یه رنگ زرد رو اینجا میبینید. این رنگ زرد رو اینجا ما بهش دادیم، اینجا تعیین کردیم. من الان اینجا بیام یک تصویر بدم، مثلا این یه پارچه اضافه میکنم، روی این پارچه کلیک میکنم، بخش تکسچر رو باز کنم، تکسچر، فابریک، دیفیوز. ببینید من الان این پارچه رو انتخاب میکنم، میبینید ظاهر این پریست رو تغییر کرد چون من از اون پارچه اینجا استفاده کردم و این پریست این تنظیماته. من حالا میتونم رنگش رو عوض کنم، رنگش قرمز شد، رنگ پس زمینش قرمز شد. میتونم میزان رافنسش و رفلکشنش رو عوض کنم، یعنی اون ظاهری که این پارچه داره. اون فیزیکال پراپرتی، ماهیت پارچه رو میتونم اینجا تنظیم کنم. همه اینها بچه‌ها ذخیره شده در قالب یک پریست که من این پریست رو میتونم بندازم روی هر جایی از این مدل سه‌بعدی. ببینید بچه‌ها این پارچه رو افتاد روی این آستین. ببینید الان دوباره یک پارچه دیگه من اضافه میکنم، این بار یه تصویر دیگه بهش میدم. به عنوان مثال این تصویر خوبه. این تصویر رو توی بخش پراپرتی ادیتور به پارچه دادم. این پراپرتی ادیتور بچه‌ها ذخیره شده به عنوان یک پریست. من الان دکمه هم بچه‌ها من اینو اضافه کنم، مثلا توی لیست دکمه ها، توی پریست دکمه ها من یه دکمه اضافه کردم. من الان هر تغییری روی این دکمه بدم روی اینجاش اعمال میشه. بذارید من ظاهر این دکمه رو عوض کنم، دو سوراخ کردم، میبینید شده دو سوراخ. این ظاهر رو تعیین میکنم، میبینید در واقع من هر کاری اینجا انجام بدم ذخیره میشه میره توی بخش آبجکت براوزر. پس بخش آبجکت براوزر بچه‌ها پریست لیسته. اون پریست ها رو اگه رو هر کدوم کلیک کنید انتخابش کنید وارد تنظیمات اون پریست میشید توی بخش پراپرتی ادیتور. این که بچه‌ها چطور دکمه رو تغییر بدیم، انتخابش کنیم، پارچه ها چطور کار میکنن موضوع این جلسه نیست بچه‌ها.
من فقط میخوام توضیح بدم که این بخش آبجکت براوزر دقیقاً چیه، چی کار میکنه. یعنی اصلا نمیخوام یک مورد یا یک ابزاری رو الان توی این جلسه بهتون توضیح بدم. فقط متوجه بشید که پریست چیه، چطور ساخته میشه. توی نرم افزار مایا ببینید من کلی توضیح دادم که اینها پراپرتی ادیتورن، یعنی این بخش تنظیمات، این بخش کلو 3D. من روی هر کدوم اینا کلیک کنم بچه‌ها میبینید تنظیماتش اینجا میبینید. من روی این پارچه کلیک میکنم، تنظیمات این پارچه رو اینجا میتونید ببینید. همونطوری که توی نرم افزار مایا من روی هر کدوم از این پریست ها کلیک کنم، تنظیمات اون پریست رو بچه‌ها اینجا به ما نشون میده. پس این بخش پریستس که اینجا نوشته همون آبجکت براوزر کلو 3D. منتها فرقش با نرم افزار کلو 3D اینه که اینجا پریست هامون همگی یک جا برای ما نشون داده میشه، یعنی تفکیک نشده. اما توی نرم افزار کلو 3D این پریست ها تفکیک شدن. میگه اگه دارید روی پارچه کار میکنید بیاد توی لیست پارچه ها، بیاد توی گروه پارچه ها. اگه دارید روی دکمه ها کار میکنید میاد اون تنظیمات توی سربرگ دکمه ها. پس پریست ها از هم تفکیک شدن. خود بخش آبجکت براوزر به خودی خود هیچ کاری رو انجام نمیده. در واقع کتابخونه پریست هاست. اگه قراره شما از یه پریستی استفاده کنید، اول باید اون پریست رو وارد نرم افزار کنید، بندازید توی بخش آبجکت براوزر، بعدش توی مدلتون استفاده کنید. یعنی اگه میخواید یه گل سینه استفاده کنید، یه عینک استفاده کنید، اینها بچه‌ها جنسش میشه تریم. باید به عنوان تریم اینجا توی این قسمت وارد نرم افزار کنید که آبجکت براوزر اون پریست رو بخونه، بشناسه. وقتی که اینجا وارد شد تازه میتونید ازش استفاده کنید. یعنی اینجا همون کتابخونه است که میشه ازش استفاده کرد. بچه‌ها این قسمت رو من یه مقدار بیشتر توضیح دادم چون خیلی‌ها این قسمت رو به مشکل میخورن، متوجه نمیشن. پس بچه‌ها بخش پراپرتی ادیتور جدا از بخش آبجکت براوزر، اما مکمل هم دیگه. روی هر کدوم از اینها کلیک کنم تنظیماتش اینجا مشخص میشه. اگه روی هر کدوم از این پریست ها کلیک کنم دوباره تنظیماتش اینجا برای ما مشخص میشه. بریم سراغ بخش ششم از یوزر اینترفیس این نرم افزار، بخش لایبرری.